سلام به همگی دوستان. امیدوارم که حال احوالتون خوب باشه. امروز میخوام این مانتوی پانچ رو با همدیگه الگو سازی بکنیم که خیلی الگوی ساده و راحتی داره. فقط چند تا نکته داره که تا آخر ویدیو همراه هم باش که این نکته ها رو بهتون بگم. از اساس کیمونو استفاده میکنم برای کشیدن الگوی این مانتو که شما تمام این کارها رو روی خود پارچه هم میتونید انجام بدید. احتیاج داریم به 2 قد پارچه، از سرشونه تا هر جا که دوست دارین قد لباستون باشه اندازه بزنید 2 برابرش. خط عمود قد لباس ما هستش یا همون CF ما و حالا من CF خط مرکزی جلومون میشه که اندازش به اندازه قد لباسمون هست. خب از گوشه کادرمون به اندازه 8 سانت داخل میشیم و 8 سانت میایم پایین. هلال یقه جلو رو شکل میدیم و از 8 سانتی که داخل شدیم روی خط افق به اندازه سرشانه داخل میشیم که اینجا برای من 13 سانت داخل میشیم و بعد به اندازه قد آستینمون تا آرنج داخل میشیم و علامت میزنیم از سرشانمون. حالا این شد سرشانه ما. حالا به اندازه هر چقدر بود 12 سانت 13 سانته. از همون قسمتی که آرنج رو ما اندازه زدیم تا آرنج قد آستینمون روی خط عمود میکشیم و این گوشه حتما باید 90 درجه باشه، یعنی زاویه‌مون زاویه قائمه بشه و این خطامون دیگه با هم عمود باشن که کارمون کج نشه. از قسمت آرنج به اندازه 10 تا 15 سانتی متر به سمت چپ میریم و علامت میزنیم و از این 10 تا 15 سانت به اندازه 1/2 دور بازو میایم پایین که برای قسمت مچ لباس ما هستش. میزان گشادی تو قسمت مچ هست. 1/2 دور بازومون هست که میایم پایین و از اینجا به صورت هلال وصل میکنیم به این خطی که کشیده بودیم که این حالت کیمونو ما میشه. چون این مانتو حالت پانچ داره من دیگه بهش شیب سرشانه ندادم، همونطوری خط بالا رو از خط بالا همون صاف در نظر گرفتم و علامت زدم. حالا بقیه کارها رو دیگه احتیاج به شیب سرشانه نیستش. این از الگوی جلوی ما. 2 تا تغییر داره حالا برای مدلی که داره. از سرشانه به اندازه 12 تا 14 سانتی متر میریم بیرون، علامت میزنم و روی خط CF هم به اندازه 10 تا 12 سانت پایین تر از خط سینه ما احتیاج داریم به این نقطه. ببین خط سینه رو من فرضی اینجا میکشم و از اون 10 تا 12 سانت، حالا من اینجا میشم 15 سانت، 12 سانت عدد بهتریه، میام پایین و علامتش رو میزنم. حالا من این 2 تا نقطه رو به صورت هلال به هم وصل میکنم. دیگه هلالش بسته به خودتون داره که به چه صورتی میخواین گود بگیرید. خیلی گود نباشه هلالتون، این دیگه طراحیش به خودتون بستگی داره و علامت میزنم. پس شما میتونید از سرشونه تا خط سینه‌تون رو علامت بزنید، ببینید چقدر میشه. 10-15 سانت پایین تر از اون. لباس ما قسمت بالا، تیکه بالا 2 سانت هم 2 سانت و نیم هم میتونیم بهش روی هم گرد بدیم. 2.5 تا 3 سانت، چون مانتو هست 2 سانت و نیم تا 3 سانت خوبه. حالا من این رو تا پایین کشیدم ولی ما این رو تا پایین نباید بکشیم. به این خاطر کشیدم که متوجه بشید که فقط ما قسمت بالا رو باید بهش جا دکمه بدیم و حالا دکمه میخوره. قسمت پایین یک مقداری اگر که به مدل نگاه بکنید میبینید که یک مقداری جلو چین خورده که این به خاطر این هستش که به این تیکه یک مقداری فضا داده شده، اضافه شده روی کارمون به اندازه 10 تا 15 سانت به این شکل و این 10 تا 15 سانت وقتی که رو دولای بسته قرار بگیره 2 برابر میشه دیگه و ما اینو چین میدیم و بعد تیکه بالا به قسمت پایین حالا مانتومون وصل میشه. اینجا رو 10 تا 15 سانت میرم و به این تیکه قراره که رو دولای بسته قرار بگیره. پس اگر شما خواستید که
این مقدار رو گشاد بکنید در نظر بگیرید که این تیکه دیگه مثل تیکه بالا بهش جا دکمه نمیخوره. خب حالا الان این از این قسمت. میتونید از پارچه های خنک تابستونی هم استفاده کنید برای دوخت این کار. خب ما الان برای طراحی الگوی پشت به اندازه 2.5 تا 3 سانت میایم پایین و هلال یقه پشت رو شکل میدیم و دقیقاً مثل الگوی جلو از روی قسمت جلو کپی میکنیم و میشه قسمت پشت کار ما. ببینید این قسمت ها که الان من یه دونه کپی میکنم و به این شکل شد کارمون. این تیکه هلال رو هم جدا میکنیم، اون دکمه خورش هست و این هم اضافه ای هستش که جلوی لباس یک مقداری گشاد شده و چین خورده. قسمت بالای کار هم روی دولای باز قرار میگیره، همونطور گفتم پایین رو دولای بسته قرار میگیره قسمت سی افمون اینجا و پشت هم همینطور رو دولای بسته قرار میگیره. خب حالا بچه ها ما میایم لباسمون رو وقتی سرشون رو به هم دیگه دوختیم دور تا دور یقه لباس رو با متر ایستاده اندازه میزنیم. هر چقدر که شد به اندازه 1/2 دور یقه خطی میکشیم. الان من از سمت چپ به اندازه یقه پشت جدا میکنم. مثلا ما یقه پشتمون رو اگر 9 سانت در نظر بگیریم، از روی این خطی که کشیدم 9 سانت از سمت چپ جدا میکنیم. یه خط عمودی رو تا بالا میکشیم، عموده بر خط افقمون. از سمت راستمون به اندازه 3 تا 5 سانت میریم بالا که این هر چقدر که بزرگتر باشه باعث میشه که یقه به قسمت گردن نزدیک باشه و خب خوش فرم تر باشه کارمون. حالا از سمت چپ هم به اندازه پهنای یقه بالا میریم. بعد از این 3 تا 5 سانت هم بازم به اندازه پهنای یقه بالا میریم. ما اینجا اول میایم این 3 تا 5 سانت رو به اون قسمتی که علامت زدیم برای پشت به صورت هلال وصل میکنیم و از دو طرف من 4 سانت پهنای یقم رو در نظر گرفتم. روی این خط هلال 4 سانت 4 سانت جدا میکنیم و این نقاط رو به هم وصل میکنیم. خب حالا من میام 1 سانت تا 2 سانت داخل میشم و گوشه یقم رو حالت هلال بهش میدم که زیباتر هم بشه و از سادگی در بیاد. به این صورت که یقمون به این شکل این اندازه یقه روی 4 لایه بسته قرار میگیره یا 2 بار رو دولای باز پارچه قرار میگیره. میتونید شما سمت چپ یقه رو روی دولای کاغذ بکشید، میشه یقه کامل که 2 بار ما روی دولای باز میذاریم، یعنی 1 بار رو دولای باز. بهش میگن یقه ایستاده، یقه فرنچی یا یقه چینی. و امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. به انتهای کار رسیدیم. یقه رو هم من الان میبرم که ببینید به چه صورتی هست. قسمت های پایین هم دوریز کارمون هست و اون گوشه کادرمون سمت راست بالا که اومدیم و هلال کردیم اون هم دور ریخته میشه. این هم از یقه ما و یه مدل مانتوی خیلی ساده و زیبا هستش که با پارچه های مثل لینن و نخی و هر پارچه که مخصوص تابستون هست و خنک باشه میتونید بدوزید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.